Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vela ve ba'd. ما در درس گذشته خود قبل از این درس درباره حدیث انس رضی الله تعالی عنه که امام النسائی در کتاب خود اعمال اليوم واللیله روایت کرده بود با رقم نمبر 570 ما درباره از او گفتگو داشتم و درس ما در سلسله تأثیر دعا یا دعا راننده و دور کننده مصائب و مشکلات پریشانی ها و مکروهات است. در این باره ما ادامه میدهیم و امروز هم درس ما در این مورد است که دعا یکی از مهمترین دلایل و اسباب دفع مصائب و کراهت ها و جلب منافع و حصول مطالبی است که انسان به آن نیاز دارد. اگر بخواهیم یک گفته میتوانیم که رفع نیازمندی های انسان مرتبط و موقوف به دعا است. اگر میخواهیم که نیازمندی های خود دور بکنیم پس ضرورت است که ما با دعا و التجا به دربار پروردگار متعال حاضر شویم و با او راز و نیاز بکنیم و مشکلات خدا با او پیش بکنیم که الله مشکلات ما را دور بکن، مشکلات ما را دور بکن. یا الله مقاصد و مطالبی که ما در پیش رو داریم میخواهیم حاصل بکنیم، حاصل نمیشه برای ما، پس راه حلش چیست؟ چون که ما نیازمند هستیم، محتاج هستیم، حلش دعا است. دعا بکن مشکلت حل میشه، مشکل دور میشه. گاهی انسان دعا میکند بسیار با عاجزی و انکساری و تواضع، با خواندن دو رکعت نماز و خصوصا در مسجد میروم با حال و گریه و زاری دعا میکند، لیکن با وجود از این دعای از قبول نمیشود، رد میشود. سببش چیست؟ وجهش چیست؟ وجهش چیست که انسان وقتی که دعا میکند باید دعای از او قبول شود، مطالبش حاصل شود، مقاصدش پورا شود یا مشکلش دور شود، لیکن با وجود از این نمیشود. چرا؟ وجهش چیست یا سببش چیست؟ سه وجوهاتی که مانع قبول دعا است. باید ما این موانع را دور بکنیم. اولا ما وقتی که دعا میکنیم شاید دل ما کمزور است، در ذات ما کمزوری است، دل ما نه بلکه در ذات ما کمزوری است. و کمزوری چیست؟ که دعای ما مورد پسند پروردگار متعال نیست. لا یحبه الله، الله سبحانه و تعالی او را دوست ندارد، پسند نمیکند، چون که دعا مطابق منشأ و مرضی پروردگار متعال واقع نشده و الله متعال از دعای ما راضی نیست، از خاطر رد می شود. چرا دعای ما مورد رضای پروردگار نیست؟ چرا الله را دوست نداره؟ به خاطر که در دعا کدام تجاوز در آداب یا چی بگویم یا تجاوز بر حدود شرعی یا تجاوز در آداب دعا وجود دارد، از خاطر دعای ما قبول نمی شود. یا بنا بر ضعف قلب که ما دعا میکنیم لیکن دل ما کمزور است. شخصی که دعا میکند ضعیف القلب است و با توجه کامل و اقبال تام مکمل به سوی پروردگار متعال در وقت دعا متوجه نمی شود، دعای از قابل قبول نیست، دعایش رد می شود. اگر انسان با جسم حاضر، با قلب حاضر، با جسم کامل، با نشاط تام، چستی کامل او در دربار پروردگار خود حاضر می شود، قلبا و قالبا یک انسان نیازمند خدا به دربار پروردگار پیش می کند، پروردگار متعال دعای از او را قبول می کند، چون که او قلبا و قالبا متوجه
پروردگار متعال است، با پروردگار خود سرگوشی دارد، گفتگو دارد، راز و نیاز دارد و از پروردگار میخواهد که مرا دعای مرا قبول بکن. و پروردگار متعال هیچ وقت دعای عادی را رد نمی کند اگر با توجه کامل، با قلب حاضر، جسما و روحا اگر یه حاضر در دربار پروردگار است دعا می کند، الله متعال دعای عادی را هیچ وقت رد نمی کند. مثلا یه شخصی که ضعیف القلب است، یه متوجه نیست، متوجه پروردگار متعال نیست یا در دعای خود یه غافل است و همانند یک کمان یا همانند یک چی بگویم یک منجنیقی است بسیار نرم و نازکه که سرعتی بیرون رفتی تیر از آن نهایت ضعیف، چقدر که کمان ضعیف است، نرم است و تیر هم بیرون میرود با کمال ضعف. وقتی که یه تیر بیرون میرود، تیر نیز غیر مؤثر میباشد، اثر ندارد. یه دعایی که ما فکر بکنیم انسان یک کمان است، یک منجنیق، وقتی که از تیر بیرون میرود، یه تیر چقدر که طاقت در منجنیق است، در کمان است، همون قدر طاقت در تیر می باشد. وقتی که سست است یا خراب است یا اینکه نرم است، همون قدر تیر با آهستگی بیرون می رود. دعا هم با کمال طاقت و با کمال متانت و با کمال توجه و حضور القلب و جسم اگر از انسان بیرون می شود، یه همانند تیری که با طاقت می براید و مؤثر می باشد در هدف، همچنین دعای انسان هم در هدف خود مؤثر می باشد، مطلب حاصل می شود. اگر طالب مطلبی هستی یا مشکلت و پریشانی دور می شود، در صورتی که اگر گرفتار کدام مشکلی یا پریشانی باشه. امروز ما مشکل یا گرفتار مشاکل کرونا هستیم. پس حل و راه حل بیرون رفت از این مشکل چیست؟ یکی از جمله علاج و معالجه یا دوای بیرون رفت از این مشکل دعای مخلصانه و خالصانه با تواضع و انکسار و عاجزی در دربار پروردگار متعال است. اگر ما در دربار پروردگار متعال با کمال خشوع و خضوع عاجزی اگر دعا بکنیم، دعای ما همچی تیری تیز رفتار میرسد و اثر میکند و دعای ما الله سبحانه و تعالی قبول میکند و ما انشاءالله در هدف و مقصود خود کامیاب میشویم. سوم چیز؟ سوم معنی. سوم معنی یا معنی از اجابت دعا وجود دارد که دعایش رد می شود و مورد پذیرش و اجابت پروردگار متعال قرار نمی گیرد، چون اسباب و موانع زیادی در قبولیت دعا و رسیدن به دربار پروردگار موجود هستند و معنی در زیادی در روی قبولیت دعا وجود دارد. اونها بیشمار است. از جمله شخصی که دعا میکند حرام خور است. نبی صلی الله علیه وسلم فرمودند که یک شخص دعا میکند سرش خم، عاجزی و انکسار همه چیز، ماکلو حرام، خوردنش حرام است، حرام خور است، و مشربو حرام، نوشیدنش حرام است، و ملبسو حرام، پوشیدنش حرام است. فانا استجاب له، دعایش از کجا قبول میشه؟ اینا باید ما خود چک بکنیم. هر یکی ما به تنهایی و به انفرادی خود محاسبه بکنیم که خورد و نوش ما حلال است یا پوشیدن ما حلال است. پس اگر حلال است تو مانعی موجود نیست، پس چرا دعای ما قبول نمیشه؟ یا اینکه ما دعا میکنیم ظالم هستیم، ظالم دعایش قبول نمیشه.
مظلوم دعایش قبول میشه. نبی صلی الله علیه وسلم فرمودن اتق دعوت المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب. از دعوت مظلوم بترس که بین دعای از و بین قبولیت پروردگار کدام مانعی در میان موجود نیست و مانند تیر میرسد، در هدف میرسد. ظلم است یا اینکه گناه های زیادی که قلب ما را به خاطر کثرت ارتکاب کثرت گناه زنگ زده، دل ما سیاه گشته، ما دعا میکنیم لیکن یه دعا در قلب پایین نمیشود یا از قلب بیرون نمی آید، از دل بیرون نمی آید. لہذا یہ گناه بالای قلب ها غالب آمده و یا هم غفلت، شهوت، بیهودگی، لهو، لعب، همه چیز بالای ما مسلط شده، نمیتواند از آن بیرون بیاییم، نمیتوانیم از آن بیرون بیاییم. و صلی الله تعالی علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.